توی این سوال یه المان داریم که روی این المان تنش ها مشخصه. صورت سوال میگه اگر این المان با زاویه های 25 و 10 درجه به صورت ساعتگرد و پاد ساعتگرد دوران بکنه، تنش ها رو روی این المان مشخص کنید. خب اول روابط رو بنویسیم. برای دوران المان رابطه‌ای که داریم، اگر المان دوران بکنه سیگمای x پریم میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم به اضافه سیگمای x منهای سیگمای y دوم در کوسینوس دو تتا من به اضافه تاو xy سینوس دو تتا و سیگمای y پریم میشه سیگمای x به اضافه سیگمای y دوم منهای سیگمای x منهای سیگمای y دوم در کوسینوس دو تتا منهای تاو xy در سینوس دو تتا و تاو x پریم y پریم هم خواهد بود مقدارش رابطهش منهای سیگمای x منهای سیگمای y دوم در سینوس دو تتا به اضافه تاو xy در کوسینوس دو تتا. خب این رابط رو داریم. حالا میتونیم مقادیر تنش رو که برای این مسئله به ما داده شده توی این رابطه ها بیایم و یکی یکی جایگذاری کنیم. خب برای قسمت الف اول تنش ها رو مشخص کنم. سیگمای x رو ما توی این شکل داریم 8 KSI به صورت کششی. سیگمای y رو داریم منهای سیگمای y هست منهای 12 KSI به صورت فشاری و تاو xy هم هست مقدارش برابر با منهای 6 KSI که به صورت روی ضلع راست به صورت ساعتگرد هست. خب این تنش رو داریم میتونیم جایگذاری کنیم. برای قسمت الف، قسمت آ، میدونیم که زاویه رو داریم، تتا رو داریم 25 درجه ساعتگرد، یعنی تتا هست منهای 25 درجه و میتونیم این رو جایگذاری کنیم توی این روابط و مقادیر رو حساب کنیم. یعنی سیگمای x پریم میشه سیگمای x که هست 8 به اضافه سیگمای y تقسیم بر 2 به اضافه جایگذاری میکنم توی رابطه به اضافه 8 منهای 12 8 اینجا علامتش منفی هست. 8 منهای 12 تقسیم بر 2 به اضافه خب 8 منهای سیگمای y هم منهای 12 است میشه منهای 12 میشه به اضافه 12 تقسیم بر 2 در کوسینوس منهای 50 درجه 2 تتا به اضافه 2 تا تاو xy. خب تاو رو خودش مقدارش رو داریم منفی، پس منهای به اضافه تاو xy تاو رو مقدارش رو داریم 6 تا، پس منهای 6 ضرب در منهای 6 ضرب در سینوس 2 تتا سینوس منهای 50 درجه. خب این مقدار رو اگر حساب بکنیم برای سیگمای x پریم مقدار سیگمای x پریم میشه 9.02 KSI. این مقدار سیگمای x پریم. اگر سیگمای y پریم رو حساب بکنیم، سیگمای y پریم رو توی رابطه‌اش جایگذاری میکنم. سیگمای x رو داریم 8 به اضافه 12 میشه به اضافه سیگمای y که میشه منهای 12 دوم به منهای سیگمای x رو داریم 8 دوباره منهای 12 دوم در کوسینوس منهای 50 به اضافه به خاطر اینکه اینجا منها هست خود تاو xy هم منفی داره پس میشه منها میشه به اضافه 6 در سینوس منهای 50 درجه. این هم مقدارش رو اگر حساب بکنیم سیگمای y پریم میشه منهای 13.02 KSI و مقدار تاو x پریم y پریم رو هم به همین ترتیب جایگذاری میکنیم میشه منهای با سیگما x رو داریم 8 منهای سیگمای y میشه به اضافه 12 دوم در سینوس منهای 50 به منهای با 6 به اضافه تاو میشه
منهای 6 منهای 6 در کوسینوس منهای 50 درجه. مقدار تau ایکس پریم وای پریم میشه 3 ممیز 8 دهم کاس آی. خب همین کار رو میتونیم برای قسمت ب که گفته تتا برابر با 10 درجه باشه به صورت پاد ساعتگرد. قسمت ب میگه تتا 10 درجه پاد ساعتگرد باشه، پس علامت تتا رو مثبت در نظر میگیرم و جایگذاری میکنم. میشه سیگما پیری، سیگمای ایکس پریم میشه 8 منهای 12 دوم به اضافه 8 به اضافه 12 دوم در کوسینوس 20 منهای 6 تا سینوس 20 درجه. این مقدار میشه 5 ممیز 34 صدم کاس آی. و برای قسمت سیگمای وای پری میشه 8 منهای 12 دوم منهای 8 به اضافه 12 دوم در کوسینوس 20 درجه به اضافه 6 تا سینوس 20 درجه. این مقدارم برای تتا مساوی با 20 اگر حساب بکنیم میشه منهای 9 ممیز 34 صدم. این هم کاس آی مقدار تتا سیگمای وای پریم و تاو ایکس پریم وای پریم هم خواهد بود منها در 8 به اضافه 12 دوم 8 به اضافه 12 دوم در سینوس 20 درجه منهای 6 تا کوسینوس 20 درجه. این مقدار رو هم اگر حساب بکنیم میشه منهای 9 ممیز 0.6 کاس آی. پس مقادیر سیگمای ایکس پریم، سیگمای وای پریم و تاو ایکس پریم وای پریم رو برای زوایای تتا مساوی با 25 درجه ساعتگرد و تتا مساوی با 10 درجه پاد ساعتگرد به دست آورد.